دوستان عزیز سلام. اسم من خداداد است. من برنامه های به زبان هزارگی می سازم که بیشتر جنبه های آموزشی دارن و همچنین بعضی از آنها جنبه های تفریحی هم دارند و آنها را در صفحه در فیسبوک به نام فکر و نظر و همچنین در یوتیوب در زیر همین نام یعنی فکر و نظر نشر می کنم. بعضی از دوستان به من اعتراض دارن که وقتی من هزارگی حرف میزنم چرا هزارگی من باید بیشتر شبیه به زبان فارسی باید باشد، چرا من الفاظی از اردو و انگلیسی قرض میگیرم. در این ویدیو من تلاش میکنم جواب این دوستان را بدهم. نکته اول این است که من در کویته پاکستان بزرگ شدم و درس رسمی که من گرفتم به سه زبان فارسی، انگلیسی و اردو بوده است. زبان اردو زبان ملی پاکستان است. در زبان اردو این رسم است که آنها از انگلیسی و از زبانهای دیگر قرض میگیرن، چون که شما اگر میدانید زبان اردو یه زبانی هست که جدید است و از اشتراک زبان فارسی، ترکی و همچنین هندی و همچنین عربی از اشتراک این زبانها به وجود آمده است. پس هزارهایی که در پاکستان زندگی میکنن از این متاثر هستند، از این روش متاثر هستند و به وقتی آنها هزارگی حرف میزنن آنها از اردو و از انگلیسی قرض میگیرن. این یک روش فردی من نیست یا یک روش شخصی من نیست، بلکه یک روشی است که در سطح جامعه هم در میان هزارها بخشش باشد رواج دارد، هم در کل پاکستان این رواج دارد. نه فقط در پاکستان بلکه این در هندوستان هم شما می توانید این روش را در زبان آنها هم ببینید که آنها زبان انگلیسی قرض می گیرند. خب این یک نکته شده. بخشی ولی این نکته عمده نیست. من میدانم که اگر من به فارسی برنامه بسازم، توی ایران یک بخشی بزرگی از هزارها زندگی میکنن و علاوه بر هزارها ایرانی ها هم که 85 میلیون به نظر من اگر این عدد درست باشد جمعیت ایران است و همچنین جمعیت بزرگی از افغانستان فارسی حرف میزنن، یک جمعیت بزرگی در پاکستان فارسی حرف میزنن، تاجیکستان و یک بخش عمده از فارسی زبان ها در غرب زندگی میکنن. پس اگر من برنامه به فارسی بسازم یک بخش بزرگی از انسان ها از آن مستفید میشن. همچنین اگر من به اردو برنامه بسازم شاید از جمعیتی که اردو حرف میزنن، جمعیتی که اردو میفهمن در پاکستان، بنگلادش، هند و کشورهایی که در همسایگی هند هستند، آنها هم به اردو یا هندی و بعضی وقتا به آن هندی هم میگن. پس میتواند یک بخش بزرگی از مردم مستفید شوند. پس چرا من به هزارگی حرف میزنم که یک بخشی بزرگی از جامعه هزاره که فقط به فارسی آشنایی دارن آنها هم مشکل دارند که با این زبان مشکل دارن. پس چرا من این برنامه ها را می سازم؟ خب من نکات خود را بیان میکنم اینجا. بخش عمده نکته عمده ترین نکته که من میخوام در این برنامه برای دوستان بگویم این است که وقتی من میخواستم برنامه بسازم، چون که من به شما شاید گفته باشم که من در پاکستان یه معلم بودم و علوم تجربی در سطح راهنمایی درس میدادم. بعدا من در
دبیرستان دولتی به نام ساینس کالج کویته، در آنجا من زمین شناسی درس دادم. بعد برای دکترای خود من به آمریکا آمدم. وقتی که من اینجا آمدم من میخواستم که برای عمومی مردم کلاس های درسی داشته باشم و این یک عمده ترین نکته است که من میخواستم برنامه بسازم. ولی وقتی که من میخواستم برنامه بسازم، وقتی که فکر کردم که برنامه بسازم برای مردم، دیدم که یک بخش بزرگی از هزارها آنها برنامه به فارسی، زبان فارسی می سازند یا به زبان اردو یا به زبان انگلیسی. پس زبان هزارگی در میان خود هزارها یک زبان بیگانه است. پس من این خیال کردم که این زبان واقعا زبان غریبه است برای خود هزارها. حتی این زبان نیاز دارد به ما. پس برای این که این زبان را رشد بدهیم، یکی از نکته عمده این بود، یکی از وجوهات عمده من این بود که من گفتم خب پس من به زبان هزارگی برنامه می سازم. ولی بعضی از دوستان میگن پس زبان هزارگی زبانی است که در هزارجات گفته می شود. وقتی شما هزارگی حرف میزنید، این شبیه اون زبانی نیست که در هزارجات گفته می شود. برای آن دوستان عرض کنم که شما میدانید که هزارجات از منطقه های مختلف ساخته شده است و هر منطقه یک لهجه خاصی به خود دارد و شما می دانید که در میان هزارها طایفه گرایی هم خیلی مروج است. پس وقتی که این همه مردمانی که از هزارجات مهاجرت میکنن به کویته پاکستان میان، یا هزارهایی که از ایران مهاجرت میکنن در کویته پاکستان میان، یا هزارهایی که شهرنشین هستند از بلخ و از کابل و از هرات در کویته پاکستان میان، همه اینها هیچ مشکلی ندارن که به این زبانی که ما در کویته حرف میزنیم، اینها به این زبان هیچ مشکلی ندارن. اینها نه فقط تکلم میکنن، اینها این زبان ها را میفهمن. پس زبانی که در کویته، زبانی هزارگی که ما حرف میزنیم، این از سطح همه قریه ها، منطقه ها، از سطح همه طایفه ها بلند است. یک زبان مشترک است، همه هزارها در این زبان حرف میزنند. پس برای این که ما از طایفه گرایی، از منطقه گرایی در میان هزارها عبور کنیم، یک وجه مشترک این بود که من این زبان کویتگی را انتخاب کردم. خب نکته دوم این است که یک بخش بزرگی از هزارها که در ایران مهاجرت کردند، در ایران در زمانهای قدیم توی مشهد رفتن، آنها خاوری شدند، چون که آنها فقط به فارسی حرف می زدن. آنها خود بخشی از ایران شدند، آنها در جامعه ایران گم شدند و همینطور یک بخشی از هزارهایی که آورده شده بودند در ایالت موجوده، در ایالت خیبر پختونخوا، آنها زبان خود را گم کردن، شناخت خود را گم کردن. آنها بخشی از جامعه هند شدن، یعنی بخش جامعه هند گذشته و بخش جامعه از پاکستان، از آنها به زبان هندکو حرف میزنند. از بقیه هزارها آنها جدا شدن، دیگر آنها خود را هزاره نمی پندارن. پس این دو تجربه تاریخی به ما نشان میدهد که اگر ما فقط به یک زبان فارسی حرف بزنیم یا به یک زبانی حرف بزنیم که زبان خود هزارها نیستن، بس مردم ما میتواند در گذشت زمان خود را، شناخت خود را از دست بدهند، بخش دیگری مردم شوند. و شما میدانید که یک بخشی از هزارها
جزو تاجیک ها شدن، جزو پشتون ها شدن، حتی جزو بلوچ ها شدن. پس برای این که شناخت هزاره ها باقی بماند، پس برای ما لازم است که یه زبانی حرف بزنیم که از سطح منطقه، از سطح طایفه بزرگ باشد و همه منطقه ها، همه طایفه ها با آن زبان تکلم بتوانند. دوم این که آنها گم نشوند. ما سیوم نکته این است که زبان هزارگی که ما حرف میزنیم هیچ مخاصمت، هیچ نوع ضد فارسی نیست. ما زبان فارسی را زبان مادر میدانیم و زبان و یک زبان هایی که از تولید شدن از زبان های فارسی مثل اردو، مثل کردی، مثل لوری، مثل بلوچی، مثل پشتو، مثل هزارگی. ما می‌دانیم که همه این زبان ها یک زبان یک خانواده، یک زبان خانوادگی است. همه آنها یک زبان از یک زبان مادر که زبان فارسی باشد متولد شده است. پس وقتی که بلوچ ها هم بلوچی حرف میزنن، هم فارسی حرف میزنن، کردها هم کردی حرف میزنن، هم فارسی حرف میزنن. پشتون ها یک عمده است، پشتون ها هم فارسی حرف میزنن، پشتو حرف میزنن. پس لورها هم یا ترکای آذری هم میتونن ترکی حرف بزنن، هم فارسی حرف بزنن. پس ما هزاره ها هم حق داریم که هم هزارگی حرف بزنیم، هم فارسی حرف بزنیم. یک نکته دیگری که اونها ما ضرورت داریم که به زبان هزارگی حرف بزنیم این است که چون که ما مثل بقیه مردم از خود دولت نداریم، یک ملتی هستیم که دولت نداریم که از ما پشتیبانی کنند. اگر یک ایرانی فقط فارسی حرف میزند، او میتواند فقط فارسی حرف بزند، چون که اونها یک دولتی دارند که اونها را پشتیبانی کنند. ولی ملت هزاره یک دولت نداره که از اون پشتیبانی کند. پس او مجبور است از یک کشور به کشور دیگری مهاجرت کند برای این که یک جای امن داشته باشد، یک جای برای درس خواندن داشته باشد، یک جای برای زندگی بهتر داشته باشد. پس او باید از یک کشور به کشور دیگری مهاجرت کند. پس برای هزاره هایی که میخواهند زنده بمانند، میخواهند بخشی از این دنیا باشند، اونها مجبور هستند چند زبانه باشند. اگر ما فقط فارسی حرف بزنیم، وقتی که ما مهاجرت بکنیم، برای ما خیلی مشکل است که ما زبانهای دیگری را یاد بگیریم. یک ایرانی که در غرب مهاجرت میکند یا در پاکستان مهاجرت بکند یا در هند مهاجرت بکند، برای آنها خیلی مشکل است که آنها اردو یا هندی یا انگلیسی یاد بگیرند. ولی و یک هزاری که مهاجرت میکند به آسانی میتواند انگلیسی یاد بگیرد، به آسانی میتواند فارسی یاد بگیرد، به آسانی میتواند عربی یاد بگیرد، چون که آنها از همه زبانها قرض میگیرند. پس من به عنوان یک هزاره از مردم خود میخوام که آنها تلاش کنند بچه های آنها چند زبانه باشند و ما یک زبانی حرف بزنیم که بتوانیم به آسانی زبانهای دیگری را فرا بگیریم. این برای زنده ماندن ما، برای بقای این قوم، برای این زبانی، برای این مردمی که برای این ملت بی دولت که هیچ پشتیبانی ندارد، برای اینها ضروری هست. پس هزارهایی که همانطور که من از این قبل به آن اشاره کردم که زبانی فقط به زبان فارسی حرف می‌زدند، آنها بخشی از جامعه ایران شدند که در آنها گذران جامعه که گم شدند. پس این یک نکته عمده دیگر هست. خب یک نکته دیگر و آن نکته این است که وقتی که ما هزارگی حرف میزنیم، این یک
بیان سیاسی است و این بیان سیاسی به این معنی است که ما می‌خواهیم که برابری دیگر مردم های دیگر باشیم. ما می‌خواهیم که از خود شناخت داشته باشیم. ما سرزمین داریم ولی از این سرزمین آواره شدیم. ما می‌خواهیم که یک مردم باشیم و در آینده از خود دولت داشته باشیم. یک دولت، یک ملت دولت داشته باشیم. برای این ملت دولت ما یک زبانی ضرورت داریم که آن زبان از فارسی مجزا باشد تا که فردا تاجیکان نگوین که این بخشی از مردم ما هستند یا ایرانیان نگوین که این بخشی از مردم ما هستند. البته اینها مردم تاجیک برای ما محترم هستند، آنها همسایه های ما هستند. مردم ایران برای ما عزیز هستند، آنها همسایه های ما هستند. ولی ما یک مردمی هستیم که طرز زندگی از خود داریم، زبانی از خود باید داشته باشیم، حق داشته باشیم که برای از خود شناخت داشته باشیم، از خود یک طرز زندگی داشته باشیم، خود ما حق انتخاب داشته باشیم که ما چگونه میخواهم زندگی کنیم، چگونه میخواهم در این دنیا بخش این دنیا باشیم، بخش یک جامعه بزرگ بشری باشیم. پس این یک چند نکاتی عمده بود که من برای دوستان بیان کردم. امید هستند که دوستان الان میفهمند که وقتی من به زبان هزارگی حرف میزنم چرا من الفاظی از اردو قرض میگیرم، از انگلیسی قرض میگیرم. خب یک عمده وجوه دیگری که من به این زبان حرف میزنم، به زبان هزارگی حرف میزنم، این است که یک بخش عمده از هزارها مهاجر شدن در کشورهای غربی. فردا بچه های این مهاجران بیشتر با زبانهای غربی آشنا هستند و شما میدانید که در غرب فقط انگلیسی نیست، دیگر زبانهای غربی هم هست. پس وقتی که ما به یک هزارگی حرف میزنیم که اون هزارگی در آن فارسی هم هست، در آن اردو هم هست، در آن انگلیسی هم هست، این بچه هایی که فردا در غرب میان اینها به آسانی میتوانند با این زبان مانوس باشند، به آسانی میتوانند این زبان را فرا گیرند، به آسانی میتوانند از یک زبانی به زبانی دیگری مسافرت کنند، یعنی یک زبانی نو را فرا گیرند، یاد بگیرند. پس ما برای فردا هم فکر میکنیم. اگر ما فقط به فارسی حرف بزنیم یا به یک لهجه هزارگی، یک طایفه از هزارجات ما حرف بزنیم، ما همه این هزارها را از خود بیگانه میکنیم. پس همه وقتی که من زبانی هزارگی حرف میزنم، این نه فقط برای بقای این مردم است، نه فقط برای بقای این ملت است، بلکه ما به ما علیه زبان فارسی بغاوت نمی کنیم، بلکه ما زبان فارسی را غنیتر می سازیم. چرا من این میگم که ما زبان فارسی را غنیتر میسازیم؟ چون که من میدانم که این نیست که من فقط به عنوان یک فرضیه بگم. این چیزی است که من به چشم خود مشاهده کردم که مردمانی که از کابل، از هرات، از غزنی، از بلخ که شهرهایی از افغانستان هستند، یا از ایران، اینا وقتی که مهاجرت میکنن توی پاکستان یا حتی در همون شهرهای زندگی میکنن، آنها فیلم های هندی میبینن و نغمه ها یا ترانه های این فیلم ها را میسرایند یا میخوانند، در عروسی ها به این نغمه ها میرقصند. وقتی که اینها فیلم های هندی را میفهمند، وقتی که اینها فیلم های هندی را تماشا میکنن میفهمند، وقتی که نغمه ها و ترانه های این فیلم ها را میفهمند، میخوانند، میرقصند به این زبان. پس ما که وقتی هزارگی حرف میزنیم بیشتری آن فارسی است، بیشتری فارسی است، کمی از اردو و کمی از انگلیسی ما قرض میگیریم.
پس وقتی هندی حرف میزنن آنها هم انگلیسی قرض میگیرن، از انگلیسی زبان انگلیسی قرض میگیرن و این دوستانی که فقط فارسی خواندن در کابل، در هرات، در بلخ، در غزنی، وقتی اینها فیلم های هندی را میفهمن در نغمه ها، پس اونها هیچ مشکلی ندارن که زبان هزارگی ما را بفهمن. و این فقط در حد فیلم نیست. همین دوستانی که از این من دوباره یعنی از این پیشم گفته بودم که این دوستان وقتی که مهاجرت میکنن در پاکستان میان هیچ مشکلی ندارن، به همان زبان هزارگی حرف میزنن، تکلم میکنن، میفهمن. پس این که این دوستان میگویند که ما وقتی شما هزارگی حرف میزنید و در آن اردو و انگلیسی از اردو و انگلیسی قرض میگیرین، برای ما مشکل میشود که من بفهمیم. به نظر من این درست نیست. این دوستان وقتی فیلم هندی را میفهمن، پس آنها زبان هزارگی را هم میفهمن. یک نکته آخر به نظر من خیلی اهم است و آن این است که زبان هزارگی یک بخشی از خانواده زبانهای دیگری هست که از بطن فارسی پیدا شده است و ما فارسی را دوست داریم. فارسی زبانی مادر است، ولی ما میخوایم از خود شناخت داشته باشیم، یه زبانی مدرن تر داشته باشیم، یه زبانی داشته باشیم که فردا در آن ما بتوانیم بنویسیم، فرزندان ما در آن زبان تکلم بتوانند بنویسند و از سطح قریه، از سطح طایفه، از سطح کشورها بزرگتر بشوند و بخش یک ملتی باشد که آن ملت یک روزی از خود دولتی هم داشته باشند. به امید آن روز از دوستان خیلی متشکرم که پای این برنامه نشستین و حوصله کردین و گوش دادین. تشکر.